چون راپوری که داشتیم از شب برای ما راپور دادن صبح که وقت ما نماز فجر خوانده رفتیم این از پیش قصاب از زیر کار از اونها نجات دادیم. بالاخره به هماهنگی مقام محترم ولایت بدخشان به هدایت مقام رهبری اداره ملی ما این را انتقال دادیم آوردیم به باغ وحش تسلیم کردیم. به تمام ولایات و ارگان‌های مربوطه خبر داده شد که من بعد هیچ کس گونه‌های نایاب افغانستان را شکار کرده نمیتونه، قاچاق کرده نمیتونه، کشته نمیتونه. و می منظور این یک نمونه ای است که امروز به باغ وحش تسلیم شد و ما از همکارای بدخشان خود تشکر میکنیم که اینا را به شکل نمونه آورد.